मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे بیارش اینجا. بیا از این ور. آفرین. زود باش زود باش. دخترم چی شده؟ مینا دخترم خوب میشاره؟ خاله من به دکتر زنگ زدم الان میرسه. خدایا مینا داره به هوش میاد. مینا تو خوبی دخترم؟ داری کجا میری؟ پیش علی. تو که هنوز منتظرش هستی. اون تو رو ول کرده رفته. نه مامان، علی با من این کارو نمیکنه. دقیقاً این کارو کرده. واقعیت همینه. تو باید قبولش کنی. این واقعیت نیست. شما چرا نمیفهمین؟ علی تا دیروز خیلی خوشحال بود. اون چطوری میتونه بره؟ من بهتون میگم این دروغ نقشه است. خودتو آزار نده. تو داری اشتباه میکنی. همه مردم دارن به ما میخندن. آخه چرا داری خودتو اذیت میکنی؟ اون زن میخواد منو مضحکه مردم کنه. شما چرا نمیفهمین؟ دارم میگم علی حتما توی مشکلی افتاده. من بس دیگه. خیلی به حرفت گوش دادم. تو خیلی به اون علی اعتماد داری. پس کجاست؟ کجاست؟ آخه چرا نیومد؟ بگو مگه چه کار مهمی داشته؟ الکی حرف نزن. اون تو رو ول کرده رفته. اون ازت سوء استفاده کرده. حالا که فهمیده مسئولیت تو گردنش افتاده از اینجا فرار کرده. ازش دفاع میکنی. کجاست اون علی؟ من میدونم مینا که تو جواب این سوالو نداری. به خاطر اینکه اون علی اصلا هیچ وقت تو رو دوست نداشته. حالا که فهمیده باید مسئولیت پذیر باشه پس کجا فرار کرده؟ ای شلمان بلند شو. بله قربان. آفرین آفرین. برو اونور. برو گم شو. مثلا تو شیفتت ها. ای پسر قهرمان، عقلت بالاخره سر جاش اومده نه؟ ببین ای بابا، دارم ازت سوال میپرسم، حالا جوابم نمیدی؟ بی محلی میکنی؟ دارم ازت میپرسم عقلت سر جاش اومده یا نه؟ باشه هر جور خودت راحتی. حرف نزن. مأمور. بله قربان. ببین از اینا خیلی خوب پذیرایی کن. غذایی چیزی براشون بیار، بعدش نگن رفتیم بازداشتگاه و حتی بهمون یه لقمه غذا هم ندادن. ها؟ چشم آقا. ازشون پذیرایی کن، اینا مهمونمون هستن. میگم براشون غذا بیارن. جناب سرگرد شما واقعا بگو، میخوای بهم چیزی بگی؟ بیا نزدیکتر ببینم. بیا ببینم بیا. صبر کن. بذار حرفشو بزنه. بگو ببینم. میشه به من گوش بدین؟ شما حتما دچار سوء تفاهم شدید. ما هیچ کاری نکردیم. لطفاً بذارید ما بریم خونه. خانواده‌مون نگرانن. نه خیر آبجی. پرونده ای مواد مخدره. مواد مخدر آبجی. اینجا خونه خاله نیست که با رضایت خودت بیای 2 لقمه غذا بخوری و بعدش هم هر موقع دلت خواست بگی خداحافظ بریم. مگه خونه خاله است اینجا ها؟ خب پس مواد رو از ماشین من پیدا کردیم.
مجرم شما منم. حسنا تقصیری نداره، پس باید بذارین بره. ای بابا، پرونده رو فیصله داد. ای پسر، الان یعنی جرمتو قبول کردی؟ نه آقا، اینجوری نیست. ایشون کاری نکردن، فقط برای من اینو که میگه. اینطور. به آفرین. عشق واقعی به این میگن وقتی یکی زخمی میشه دردشو یکی دیگه میکشه. به آفرین. دقیقاً. عشق واقعی به این میگن، عشق واقعی به این میگن، عشق واقعی به این میگن. این وقت شب؟ بله جناب سرگرد. بله، سلام خانم. علیک سلام، همه چی خوبه؟ بله، همه چی خوبه، همه چی خیلی خوبه. خوب؟ برادر زادتون هی میگه، یعنی اصرار میکنه که منو اینجا نگه دارین و دختره رو ولش کنین. او بیچاره آخه چه تقصیری داره؟ راستش خانم، حرف اونم کاملا درسته. تقصیر اون دختر بیچاره چیه؟ تقصیر داره یا نداره؟ اون دختر نباید از اونجا بیرون بیاد، فهمیدین؟ حرفمو متوجه شدین؟ آره فهمیدم، اما خانم اون ببین، اما و اگر نداره. هر کاری بهت گفتم همونو انجام بده. علی و اون دختر تا صبح نباید از اونجا بیرون بیاین. متوجه شدین؟ متوجه شدین؟ باشه خانم، هرچی شما بگین همون میشه. بالاخره باید حرف شما رو قبول کنیم دیگه. در ضمن تا وقتی علی توی اون بازداشتگاهه نباید به هیچ وجه اذیت بشه. شما نگران این موضوع نباشین، ما مثل شاهزاده ها نگهش داشتیم، همه چی هم براش فراهم کردیم. ای امه، قربون اون مرامت برم. خودت گیرش انداختی یا خودت هم نگرانشی؟ عجب. از اینجا برو مامان. تمنا لطفا. برو بیرون. از اینجا بریم. مینا گوش کن دخترم. برو. از اینجا بریم. خاله شما بیاین. بریم. دخترم به من گوش کن. بریم. مینا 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 دخترم. مینا این چه بلایی بود سرم اومد. مینا
ای خدای مهربون و بزرگ، به من بندت کمک کن. حسنای منو به هم برگردون لطفا. ای خدای بزرگ، به من کمک کن. من دخترمو از تو میخوام. ماجد چی شده شمیم؟ چرا سر صدا میکنی؟ دیگه چیزی هم مونده بپرسی؟ مگه من بهت نگفتم هر کی با اون دختر نسبتی داره دیگه تو این خونه هیچ جایی نداره؟ به شوهر خواهرت بگو دیگه از اینجا بره. لطفا خودت برو، اینم با خودت ببر. شمیم تو همه اینا داداش چه تقصیری داره؟ مگه تقصیر ما چی بود که خواهرزاده این تو همه محل آبروی ما رو برد؟ به خاطر اون داریم از همه حرف میشنویم. باشه حالا عصبانی نباش دیگه. عصبانی نباشم ها؟ ماجد این برای تو مسئله عادیه؟ من دارم بهت میگم بهش بگو بره پیش زنش، بره پیش آبجی شایسته. خودش که رفته خونه دخترش نشسته و هیچ شرم و حیایی نداره. اصلا ما با اینا چه نسبتی داریم؟ به من بگو. قبلا واسه این ساکت بودم که حسن عروسمون میشد، اما الان واسه یه دقیقم نمیتونم اینا رو تحمل کنم. بهتره که خودت بگی با رضایت خودش از اینجا بره، وگرنه منو که میشناسی تمام وسایلشو جمع میکنم با خودش یه جا میندازم تو خیابون. فهمیدی؟ شورشو در آوردن دیگه. شمیم واسمون نذاشتن اینا. به من گوش کن. کجا میری؟ به من گوش کن. کجا؟ شمیم وایسا، کجا داری میری؟ ای خدا، ای خدا. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. خدایا من خیلی نگرانم. چرا صدای مینا در نمیاد؟ خاله شما خودتون رو کنترل کنین. این شرایطی که الان تمنا داره نه شما میتونین درک کنین نه من. لطفاً واسه یه مدتی اونو تنها بذارین. من از همین نگرانم. من ازت خواهش میکنم سعی کنی این در رو باز کنی. الان میبینم خاله. تمنا مینا لطفا این در رو زودتر بشکن. زود باش در رو بشکن، خواهش میکنم در رو بشکن. زود باش. مینا آی خدا ببین چی کار کرده. دستشو بریده. مینا دکتر خبر کن لطفا. مینا الو آمبولانس. باشه دخترم. با من ازدواج میکنی؟ بله. خیلی دوست دارم. منم دوست دارم.
در همین لحظه خبر بدی به دستمون رسیده. بازیگر محبوبمون تمنا خانم به بیمارستان منتقل شدن. هنوز معلوم نیست که قتل یا خودکشی. مامان بازیگر مشهور پاکستانی تمنا خانم تلاش کردن خودکشی کنن. مامان الان برای درمان به اتاق عمل بیمارستان منتقل شدن. دکترها میگن که اوضاعش وقتی ما الان بین مرگ این وقت شب کدوم دیوونه ای تلویزیون میبینه آخه؟ چی شده؟ اون تمنا بین مرگ و زندگی دست و پنجه نرم میکنه. منتظر جواب نهایی از دکترها هستیم. تو مشکلت چیه انی؟ چرا امشب هی منو اذیت میکنی؟ تو چی میخوای؟ اگه اجازه میدادم که این دختر بیاد به این خونه که منو تو رو از اینجا بیرون مینداخت، اون وقت حالت خوب بود؟ مامان من فقط اینو میگم که میتونستین به یه روش دیگه هم این کارو بکنین. مثلا چی کار میکردم؟ بگو ببینم. به علی میگفتم که لطفاً تو عروسی نکن چون من نمیخوام ها؟ یا بهش اینطوری میگفتم که علی لطفاً عروسی نکن، اینجوری رویاهای ما از بین میره و همه برنامه هامون به هم میخوره. همینجوری خوب بود نه؟ اینو میخواستی آره؟ ولی مامان من میگم یه بار برین احوال مینا رو بپرسین. چرا؟ من چرا برم حالشو بپرسم؟ این که الان تمنا بمیره یا زنده بمونه به ما دیگه هیچ ربطی نداره. اینو بفهم لطفاً. اینو میخواستی؟ و در ضمن اگه الان خبر مرگ تمنا رو هم بهت رسوندن بازم منو بیدار نمی کنی. مزاحم خواب من نمیشی بس دیگه لطفاً. شورشو در آوردی. تمنا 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 تمنا. شغل پلیس بودنم اینجوریه دیگه بابا. مجبوریم صبحونه سرد بخوریم. بیاین. بسم الله بسم الله. بشینین چرا وایسادین؟ بشینین آفرین بشینین پسرم بشین. نه خیر پسرم اینجا بشین رو به روم. بشین شما همونجا بشین. خب دیگه براتون یه خبر خوب دارم. الان میتونید برید. متوجه نشدم. خیلی ساده است. یعنی میتونید برید. الان میتونید برید. آقای جوان سرگرد ما خیلی مهربونه. اون دلش واسهتون میسوزه. برای همینم الان آزادین. من نمیرم. تمام دیشب ما رو تو اون بازداشتگاه لعنتی نگه داشتین. حکمتون نشون بده. حکمت کجاست؟ پسرم من اصلا تو رو درک نمی کنم. تموم شب مغز منو خوردی که منو آزاد کن. حالا که آزادت کردم میگی چرا منو آزادم کردی؟ پس باید چی کار میکردیم؟ باشو برو دیگه. تا دیشبم میتونستی آزادم کنی. بهم بگو سرگرد. به دستور چه کسی و چرا این پاپوشو برام درست کردی؟ بگو سرگرد. بهم بگو سرگرد. ببین آقازاده الکی داد و بیداد نکن. پس نمیخوای بری نه؟ مأمور. بله قربان. اینو دوباره برش کردون بازداشتگاه. نه خواهش میکنم این کارو نکنید. لطفاً بذارید ما از اینجا بریم. اما حسنا ببین. اما چی آقا؟ آقا شما چی میخواین؟ که ما اینجا حبس باشیم؟ بیرون بریم که بتونیم یه کاری بکنیم دیگه. اگه اینجا بمونیم که هیچ کس با خبر نمیشه. لطفاً باید از اینجا بریم. ای این دختر راست میگه. قبلا هم از دست من چند بار نجاتت داد. خیلی فهمیده است. حرفشو گوش کن و برو از اینجا. خیلی ممنونم آقا. بریم دیگه. به اعصابت مسلط باش. برو از آزادی لذت ببر. برو تا دم در بدراقش کن. بدبخت خیلی هرس خورده. پسر یه بیچاره.
این چه مسخره بازی بود؟ تمام شب ما رو زندانی کردن و صبح یهویی گفتن آزادی. کی برامون نقشه کشیده بود؟ یعنی کی میتونه باشه؟ شما دارین گریه میکنی؟ نه خیر، من گریه نمی کنم. من میدونم شما نگرانین. آقا خواهش میکنم منو همینجا پیاده کنید. من خودم میرم. تمنا خانم حتما خیلی منتظرتونن. نه، من نمیتونم تنهاتون بذارم. اول شما رو میرسونم خونه‌تون، بعد میرم. اما تمنا خانم، حالا دیگه اتفاقیه که افتاده، اما من نمیتونم تنهاتون بذارم. شما به من خیلی کمک کردین و من نباید کمکتون رو جبران کنم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خاله بیا یه چایی بخور. نه پسرم، خیلی لطف کردی. تا وقتی که دخترم به هوش نیاد، آخه من چطور میتونم چیزی بخورم؟ ولی خاله جون عزیز من، شما که از دیشب هیچی نخوردی آخه. لطفاً بیا این چایی رو بخور. خیلی ممنونم ازت پسرم. رافه، تو برای مینا خیلی کار انجام دادی. من لطف تو چجوری جبران کنم؟ کاش مینا دخترم تصمیمشو عوض میکرد. تو خیلی خوب هستی، ولی اون علی. خاله جون لطفاً بد به دلتون راه ندین. تمنا هیچ چیش نمیشه. انشالله. آقای دکتر، تمنا چطوره؟ دختر من چطوره؟ خطر از سرش گذشت. تا چند ساعت دیگه میتونید ببینینش. خوبه؟ خدایا شکرت. این چیه شمیم؟ صابونه داداشمون کجاست؟ نیازی نیست خودتو به اون راه بزنی. مگه نگفتم اینو بفرست بره خونه دخترش؟ من واسه کسی نون مفت ندارم و الانم اصلا نمیتونم تحملش کنم به خاطر اون اتفاق دیشبم که دیگه به هیچ وجه. شمیم، تو این اتفاقات تقصیر داداش چیه؟ آره همه تقصیرها گردن ماست. ما هم بهشون جا دادیم، هم بهشون احترام گذاشتیم. های بیلو، برو وسیله اینا رو جمع کن و همشون رو بنداز بیرون. دیگه اینا رو نبینم تو این خونه. دیگه بس مفخوری، دیگه نمیخوام اینجا ببینمشون. فقط سریعتر وسایل جمع کن ببر. زود باش دیگه بیلو. دارم میارمش مامان. بذارش اینجا پسرم. این دیگه کی اومده؟ من میرم ببینم کیه. حتما یکی از همسایه‌هاست. دوباره مضحکه عامه خاص شدیم دیگه. اومدم دیگه. دختری فراری تو؟ دیدی خاله؟ بهت گفته بودم که تمنا هیچ چیش نمیشه. آره راست گفته بودی. اما من از این نگرانم که مینا چطور میتونه این ضربه بزرگو فراموش بکنه. خاله من هستم دیگه. شما اصلا لازم نیست خودتون رو نگران تمنا بکنید. این چه فکری آخه؟ مگه شما به من اعتماد ندارین؟ من بهت اعتماد دارم. من فقط از این نگرانم این لکه ننگی که روی مینا افتاده، حالا کی باهاش ازدواج میکنه؟
خاله، من هستم. من همیشه کنار تمنا میمونم. من باهاش ازدواج میکنم. واقعا؟ تو داری راست میگی؟ معلومه خاله. من همیشه به تمنا علاقه داشتم. اگه اون علی رو دوست نمی داشت، من خیلی وقت پیش بهش پیشنهاد میدادم. خانم شمایید؟ تو اینجا چی کار داری ها؟ اومدی آبروریزی که راه انداختی رو ببینی؟ آره؟ ولم کن، خونه داییمه. میخوای چی بهشون بگی؟ اول بهم بگو تموم دیشب کجا بودی ها؟ کجا بودی؟ شما بهتر اول حرفشو بشنویم. اوه، پس این خانم عاشق توه. عوضی پس با تو فرار کرده بود، نه؟ ولش کن علی آقا رو، ولش کن. دایی جون، من میرم پیششون. تو کجا میری؟ صبر کن. هوی، تو دوباره اومدی اینجا چیکار کنی؟ اومده عشقشو معرفی کنه. حرف بزن، زود باش. چرا مضطرب شدی؟ نه، فقط توقع نداشتم بیاین. آره، اینو راست میگی. من نباید اینجا می اومدم، ولی خب چی کار کنم؟ اون تمنای بیچاره واسمون چه کارایی که نکرده. بازیگر فیلمامون بوده، به خاطر انسانیت و همدردی اینقدر که حق داره، مگه نه؟ ببینم تو عمه علی هستی؟ خیلی خوب شناختین. تو برای چی اومدی اینجا؟ اومدی بدبختی ما رو تماشا کنی؟ ای بابا، شما چرا اینقدر زود جوش میارین؟ ببینید، نه من به اون ازدواج رضایت داشتم، نه پیشتون خواستگاری اومده بودم. این تصمیم خود علی و تمنا بوده. بعد وقتی علی نخواست ازدواج کنه، من تنهایی که نمیتونستم بدون دوماد بیام اونجا، نه؟ فعلا من فقط به خاطر انسانیت و همدردی اومدم اینجا. بس کن دیگه، حرف نزن. ما اصلا به همدردی تو نیاز نداریم. تو از اینجا برو. باشه بابا، باشه. حالا شما چرا اینقدر عصبانی هستین؟ تو این دور زمونه اصلا خوبی کردن نیومده والا. در ضمن به تمنا حتما بگین من اومده بودم. اون خوشحال میشه. با چه روی احوالشو میپرسی؟ واسه ما مهم نیست. میتونم باهات حرف بزنم رافی؟ من باید یه حرف مهمی بهت بزنم. حتما. زنه خیلی عجیبیه. خوب شد که رفتش. فکر کرده کیه؟ الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. ای خدا، توبه، اینقدر بی‌حیایی ها؟ از اول کم بی‌حیا بودی، حالا عشقتم آوردی اینجا؟ ایشون عشق من نیستن. واقعا؟ بگو ببینم که تموم دیشب کجا بودی؟ راستشو بگو. ببین، اون چیزی که شما فکر میکنین اصلا نبوده. بهم اعتماد کنین. چطور همچین چیزی نیست؟ این دختر تمام دیشب با یه مرد غریبه گذرونده. اومده اینجا نقش دختر پاکو بازی میکنه. اصلا چه نیازی بود اینو ورداری بیاری اینجا؟ شاید هم این پسر دیگه تو رو نمیخواد، ها؟ بگو ببینم. لطفاً بفهمید دارید چی میگید. حالا تو به ما میگی چه حرفی بزنیم یا نزنیم، ها؟ ساکت وایسا اینجا. از یه طرف بی‌آبرویی کرده و حالا اومده ادام داره. انگار نه انگار همه شب با یه مرد غریبه گذرونده و ما رو تهدیدم میکنه. آفرین، دمت گرم. خاله، منو پلیس بازداشت کرده بود. دایی جون، اصلا اون چیزی که شما فکر میکنید نیست. خدای مرگم بده. دایی، ما تموم شب و کلانتری بودیم. بیا آقا، شنیدی؟ من از اول میگفتم این دختر خوبی نیست. تموم دیشب و تو کلانتری گذرونده این دختر. دایی جون، به حرفم اعتماد کنید، اصلا همچین چیزی نیست. یه بار به حرفم گوش بدید، لطفا بهم اعتماد کنید. برو گم شو از اینجا، دیگه نبینمت. رافه، تو اینجا چی کار میکنی؟ خانوم،
حال تمنا الان اصلا خوب نیست. من چطور میتونم توی این وضع رهاش کنم؟ آره من درکت میکنم، ولی بذار یه چیزی بهت بگم رافه. این میتونه به ضرر تموم بشه، بفهمینو. یعنی چی؟ منظورتون رو نفهمیدم. واقعا میگی؟ من که فکر میکردم تو آدم عاقل و فهمیده‌ای باشی. خیلی خوب، عیب نداره، من بهت توضیح میدم. ببین حواست باشه، تو اگه میخوای بازیگر بعدی فیلمای ما باشی، پس باید رابطه تو با تمنا تمومش کنی. همین. اما ببین رافه، هیچ اما اگری نداریم، فهمیدی؟ یه طرف عشق و طرف دیگه کار. اگه تو پول داشته باشی تمنا که هیچی، هر دختری رو میتونی به دست بیاری پسر خوب. اما اگه به حرفم گوش ندادی پس نه، برات پول میمونه و نه شهرت. خانوم، تمنا بازیگر فیلم هامونه. قبلا بود، الان دیگه نیست. نیست؟ یعنی چی؟ یعنی اینکه وقتی ما از زمین برش داشتیم و به آسمون بردیمش، دوباره هم میتونیم به جایگاه قبلیش برش گردونیم. واسه همین فکر کردن به اونو ولش کن و به فکر خودت باش، فهمیدی؟ در ضمن اگه علی اومد و خواست که تمنا رو ببینه، قبل از اینکه اون تمنا رو ببینه تو دل تمنا انقدر نفرت رو بنداز که نخواد حتی قیافش رو ببینه. این کار رو میتونی واسم بکنی ها؟ من میدونم که میتونی. میدونستم که از پسش برمیای. آفرین پسر خوب. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. دایی دیگه مردش. دایی جون، دایی جون. خان داداش ماجد برو داخل ببینم. نیازی نیست الکی نگران بشی. وسایلشو بگیر بندازش بیرون. بریزشون بیرون. باید ببریمش تو ماشین. برو داخل. باید ببریمش تو ماشین. دایی جون تو رو خدا. دایی جون. ای خدای بزرگ، دختر منو خوب کن. مینای منو خوب کن. رافه، چی شده؟ تو چرا اینقدر ناراحت شدی؟ خاله فکر کنم من دیگه باید برم. اما چرا؟ آقای دکتر، تمنا چطوره؟ مریضتون به هوش اومده، میتونید ببینینش. فعلا. دیدین خاله؟ بهتون نگفتم که حال تمنا خوب میشه؟ ای خدا، هزاران بار شکرت، دخترم به هوش اومده. خدا رو شکر خاله. شما برین و تمنا رو ببینین. تو نمیخوای بیای تمنا رو ببینی؟ خاله چند لحظه پیش از خونه بهم زنگ زدن. کار خیلی مهمیه، من باید برم. این که خیلی خوبه از خونه بهت زنگ زدن، اما اگه مینا تو رو ببینه خیلی خوشحال میشه، دلش آروم میگیره. باهاش حرف بزن. بیا بریم. اون خوشحال میشه تو رو ببینه. بیا بریم. بیا پسرم، بیا. مینا دختر عزیزم، خدا رو شکر که به هوش اومدی. چرا منو نجات دادی مامان؟ میذاشتی بمیرم. لطفاً تمنا از اینجور حرفا نزن. این چه حرفیه که میزنی؟ تو یه ذره هم به فکر مامانت نیستی؟ اگه تو چیزیت میشد پس من چی کار میکردم؟ احمق، تو باید به خاطر من زنده بمونی؟ من چی کار کنم مامان؟ من شجاعتشو ندارم که ببینم مردم منو مسخره میکنن. تو
دخترم عزیز دلم چرا نگرانی؟ من هستم که رافع هم هست. خاله، تمنا خیلی استرس داره. لطفاً بذارید فعلا استراحت کنه. باشه. الو تمنا، تو کجایی؟ شما کی هستی؟ خاله جان شمایید؟ من علیم. شما کی هستی؟ کی هستی؟ علی هستی؟ چرا داری زنگ میزنی ها؟ اگه یه بار دیگه زنگ زدی بدون برات خیلی گرون تموم میشه. من زندگیتو نابود میکنم. دیگه زنگ نزن. خاله به حرف زندگی دخترمو نابود کردی. آقا حسنا تویی؟ ببینم حال داییتون الان چطوره؟ دکتر بهم گفت که اون سکته قلبی کرده. خدا حتما کمکش میکنه. انشالله. انشالله. آقا دیگه باید برید. جدی میگم. همین جوریشم خیلی کمک کردین. تمنا بهتون نیاز داره. من چطور میتونم تنهاتون بذارم و برم؟ وقتی سرنوشت منو تنها گذاشته شما هم نمیتونید کاری کنید. من به تمنا زنگ زده بودم اما چی؟ مامانش گوشی رو برداشت و گفت دیگه زنگ نزن. من درکش میکنم. اون الان ناراحته، اما این خیلی دوام نمیاره. شما یه جوری دارین حرف میزنین انگار خیلی خوب تمنا رو میشناسین. نه، منظورم این بود که تمنا خانم خیلی دوستتون داره و اون نمیتونه خیلی ازتون ناراحت بمونه. الو تمنا. تمنا نه، احمد داره حرف میزنه. سلام امه جان. علی تو کجایی آخه؟ اینکه تموم شب و چطور گذروندم فقط خودم میدونم. واقعا که کجاها دنبالت که نگشتم. اگه میخواستی ازدواج نکنی خب از اول میگفتی بهم. اینجوری آبروی ما هم جلوی مردم نمیرفت. امه جان اصلا اونجوری نیست که شما فکر میکنی. واقعا میگی؟ پس تو شب عروسی این غیب شدن چه معنی میده آخه؟ بگو ببینم. من چقدر حرف از مامان تمنا نشنیدم. شما رفته بودین خونه تمنا؟ نه خیر، من اونو تو بیمارستان دیده بودمش. بیمارستان؟ آره، وقتی شنیده تو نیستی تمنا تلاش کرده خودشو بکشه. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.